تصور کنید که در وسط یک روز عادی بیرون خونه اید و دارید تو خیابون قدم میزنید. آدم‌ها از کنار شما رد میشن، یه عده از روبرو میان، یه عده از پشت سر. اما یه دفعه متوجه یه چیز عجیبی میشید. یکی از اون آدما که داره از روبرو میاد به سمت شما سرعتشو کم میکنه. یه دفعه میبینید که نشست کف خیابون و همونجا به یک خواب عمیق فرو میره. به خوابی که دیگه هیچ وقت ازش بیدار نمیشه. شاید شما لحظه فکر کنید که موادی مصرف کرده، دارویی خورده یا هر چی، اما نه. ما تو این ویدیو میخوایم درباره یکی از مرموزترین، عجیبترین و یکی از کشنده ترین بیماری های قرن 20 صحبت کنیم. بیماری خواب‌آلودگی یا التهاب خواب‌آور مغز. یه مورد باور نکردنی که در تاریخ پزشکی مدرن بی سابقه بوده. هنوز بعد گذشت 100 سال سوالهای بی جواب زیادی رو باقی گذاشته. بنا به آمار رسمی بیماری خواب باعث مرگ حداقل 500,000 نفر شده، اما برآوردها تا 10 برابر این عدد یعنی 5 میلیون نفر رو محاسبه کردن. پس بیایید با هم سفری در زمان داشته باشیم و به ابتدای قرن 20 یعنی سال 1915 بریم و با هم بررسی کنیم چه عواملی باعث شد این بیماری به وجود بیاد. آیا صرفاً یه مورد ناشناخته بود؟ چرا این بیماری تا حد زیادی توسط دولت‌ها، مردم و رسانه‌ها نادیده گرفته شد؟ مگه بیمارانی که به این مشکل مبتلا شده بودن چی کار می‌کردن که بسیاری از دولت مردا، کلیسا و پیروان ادیان که اونو نه یک بیماری عادی بلکه انحطاط اخلاقی میدونستن و معتقد بودن این آدم‌ها نفرین شدن و بدنام؟ آیا عوامل غیر زمینی و فضایی درش نقش داشتن؟ چطور کسی که تمام عمر فقط زبان فارسی رو بلد بوده وقتی که این بیماری رو میگیره میتونه به زبان نروژی داستان از حفظ بخونه؟ آیا ارتباطی بین بارش‌های شهاب سنگی و این بیماری مرموز هست یا نه صرفاً نتیجه یه جهش ژنتیکی؟ آیا بین استفاده انسان از سلاح‌های شیمیایی و میکروبی در جنگ اول جهانی و این بیماری ارتباطی بوده؟ اصلا این بیماری چطور متوقف شد؟ امکانش هست که دوباره این مریضی برگرده؟ به ساعت صفر مرموزترین بیماری تمام تاریخ خوش اومد. اگه هنوز کانال ما رو دنبال نمی کنید الان وقتشه که کانال ساعت صفر رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک بزنید. ممنونم. حالا اگه آماده اید با هم یه سفر دیگه در زمان داشته باشیم و بریم به 1915. الان 1294 هجری خورشیدی یا 1915 میلادیه. یک ساله که جنگ جهانی شروع شده. ارتش‌های دنیا سرگرم نابودی، غارت، نسل کشی و جنایتن. سرتاسر قاره اروپا، آمریکا، آفریقا و آسیا غرق در آتشه. حتی ایران، کشور عزیزمون هم از شمال و هم از جنوب اشغال شده. انقلاب صنعتی و پیشرفت تکنولوژی باعث شده بود که بشر اون دوره به انواع سلاح‌های کشنده و قوی و مرگبارتری دست پیدا کنه. یکی از جدیدترین این سلاح‌ها بمب‌های میکروبی و سلاح‌های شیمیایی بودند که در این جنگ در مناطق گسترده‌ای از اروپا، در شرق آسیا، در قاره آفریقا مورد استفاده قرار گرفتند. در همون سالهای جنگ بر اساس گزارش‌های ثبت شده موردهای عجیبی از بیماری‌های ناشناخته و سندروم‌های غیرقابل درک گزارش شده بود که البته ما اینجا نمی‌خوایم در مورد همه اون موارد صحبت کنیم، ولی می‌خوایم مشخصاً از بیماری به اسم التهاب خواب‌آور مغز صحبت کنیم که اولین بار در 1915 گزارش شد. زن و مرد، پیر و جوون، خردسال و میانسال رو درگیر میکرد، اما بیشتر از همه سنین 20 تا 35 سال قربانیان اصلی بودند. التهاب مغزی خواب‌آور چند فاز مختلف داشت. علائمش و اثراتش هم متغیر بود. با توجه به علم پزشکی در اون زمان حتی دکتران نمیتونستن تشخیص قطعی بدن که اصلا این بیماری از چه راهی منتقل میشه. آیا انتقالش از راه تماس بدنیه؟ آیا از راه تنفس منتقل میشه؟
چطور بعضی از کیس‌ها که برای مدت‌های زیادی از خونه بیرون نرفته بودن به این بیماری مبتلا شدن. کسایی که مبتلا می‌شدن و اگه آدمای خوش شانسی بودن فقط فاز اول این بیماری رو تجربه می‌کردن. بعد از اینکه عامل بیماریزا که هنوز مشخص نبود چیه اونا رو آلوده می‌کرد، بیخبر در یک لحظه وارد یه حس خلسه مانند خواب‌آلودی می‌شدن و بعد از اون خلسه لذت بخش خواب آور یه دوره چند روزه سخت شروع می شد. تب بالا، سردرد، گلودرد، بیحالی مفرط و تحلیل رفتن بخش زیادی از قوای مغزی و فکریشون. اگه خوش شانس بودن از این مرحله جلوتر نمی رفتن. بعد چند روز بدونش دلیل خاصی حالشون خوب می شد، رو 2 تا پاشون وای می استادن و از بیمارستان می رفتن بیرون. انگار نه انگار. اما بعضی از اون افراد انقدر خوششانس نبودن. اونا وارد مرحله دوم می شدن. مرحله ترسناکتر این بیماری. آدمایی که وارد مرحله دوم می شدن مثل دسته قبلی، مثل اون خوششانسا، علائمشون به یک باره یا ناپدید می شد یا خفیف و خفیفتر می شد. حتی بعضیاشون از بیمارستان هم مرخص می شدن. ولی یه دفعه به شکل غیر متعارفی در هر زمان و هر مکانی که فکرشو بکنید وارد مرحله عمیقی از خواب می شدن. وارد خواب شدن. پشت فرمون، حین سوارکاری، موقع رنده کردن سیب زمینی، کارگرا وسط کار کردن با دستگاه‌های صنعتی، آدما موقع پیاده روی خوابشون برده بود. بدون هیچ نشانه یا علامتی گاه و بیگاه توی خواب عمیق میرفتن. خوابی که اصلا معلوم نبود که قراره ازش بیدار بشن. حتما الان با خودتون فکر میکنید خب چرا یکی اینا رو از خواب بیدار نمیکرد؟ آب روشون نمیریخت یا ضربه‌ای بهشون نمیزد؟ این کارا رو میکردن ولی اثر نداشت. مثل آدمی که خوابه و شما صداش میکنی، اون به شما جواب میده ولی اصلا هوشیار نمیشه و از خواب بیدار نمیشه. این آدما هم از خواب بیدار نمیشدن. عجیبه نه؟ آدم نمیتونه باور کنه. بعضی از این آدما برای چند روز یا چند هفته از خواب بیدار نمیشدن. البته فقط خواب نبود، اختلالات عجیب و غریب روانی و روحی هم بهش اضافه شده بود. بعضیاشون علائم پارکینسون رو داشتن. لرزش شدید، تنس شدن و جمع شدن استخون، قوز کردن. بعضیا همه حرکاتشون عادی بود ولی به طرز عجیب و غریبی اسلوموشن شده بودن. از همه اینا عجیبتر یه عده بودن که اخلاق و رفتارشون هم تغییر کرده بود. آدمای اخمو یا جدی گاه و بیگاه خوشحالی میکردن و بلند بلند میخندیدن. یا جوانای سرزنده و بازیگوش تبدیل شده بودن به یه گلدون خالی، بیروح، بی‌تفاوت، افسرده. یا اونایی که تا دیروز عصبی و پرخاشگر بودن حالا مهربون شده بودن و خونسرد. البته این تغییراتی که میگم نه به شکل خوب و سالمش، که به طرز غیر عادی و ترسناکی بروز میکرد. مثلا تصور کنید یه مرد 60 ساله مثل یه پسر بچه 5-6 ساله رفتار کنه یا برعکسش. خلاصه که این تغییرات نگران کننده بود و غیر عادی. بعضی از این بیمارا هرگز به حالت قبلیشون بر نگشتن. بعضیاشون اندامهاشون که در بحبوحه این بیماری دچار تغییر شده بود، کج و ماوت شده بود، هیچ وقت درست نشد. هیچ وقت خوب نشد. حتی بعضیا توان صحبت کردنشون رو از دست داده بودن. همه اینا رو گفتم به این موضوع توجه کنید. اینا علائم فاز دوم بود و این آدما در فاز دوم بسیار خوششانستر از کسایی بودن که وارد مرحله سوم شده بودن. اگه تا اینجا داستانی که برات تعریف کردم جذاب بوده، یادت نره که کانال ساعت صفر رو سابسکرایب کنی، ویدیو رو لایک بزنی تا از این داستان‌ها در آینده هم از این کانال بشنوی. ممنونم. حالا بریم سراغ ادامه ماجرا و مرحله بسیار بسیار عجیب سوم بیماری خواب‌آلودگی. البته ما بهش میگیم بیماری. شاید اصلا آدمایی که وارد مرحله سوم میشدن بیمار به نظر نمی اومدن. چرا؟ الان خودتون متوجه میشید. این مرحله
به کل با 2 فاز قبلی بیماری متفاوت بود، چون اصلا بیمارا یه حالت دیگه بودن. توی این مرحله انگار روحشون، ذهنشون، وجودشون به یه جای دیگه وصل شده بود. اونا یه حالت عجیب و غریبی داشتن، به هر چیزی شبیه بودن جز بیمار. واقعا به نظر میرسید وارد یه مرحله فراآگاهی شدن. انگار همه این آدم ها به یک سروری وصل شده بودن، چون اصلا خواب نبودن. از نظر ظاهری و فیزیکی این آدم ها بیدار بودن، ولی توی یه حالت خلسه یا مدیتیشن عمیق. اون بیمارای فاز قبلی به محرکای بیرونی مثل بشکون گرفتن یا سوزن زدن واکنش نشون میدادن، اما اینا با اینکه چشاشون باز بود هیچ واکنشی به هیچ محرکی نشون نمیدادن، به طوری که اگه دست و پاشون هم قطع میکردید پلک هم نمیزدن. البته مشکل فقط این نبود، مشکل از رفتارهای عجیب و غریب و غیر قابل توضیحی بود که کم کم کادر درمان و پزشکا و پرستارا مشاهده میکردن. آدما تو همون حالت خلسه شروع کرده بودن به زبونهای دیگه‌ای حرف زدن. مثلا یه کارگر انگلیسی داشت به زبون چینی سخنرانی میکرد، یا پرستارایی که نصف شب صداهای عجیب و غریب شنیده بودن سری به اتاق بیمارا میزنن و در کمال ناباوری میبینن چند تا از اون مریضا دارن با هم یه رقص هماهنگ رو انجام میدن و خیلی حرفه‌ای، تو همون حالتی که خواب بودن. از خنده های غیر عادی و زجه های گوشخراششون که بگذریم، موردهای عجیبتری هم گزارش شده. بیمارایی که ساعتها رو به دیوار مشغول بحث و جدل فلسفی می شدن، اونم با کسی که فقط خودشون تو دیوار می دیدن. بین این مریض ها اشخاصی بودن که تو همون حالت خواب‌آلودگی و خلسه و مدیتیشن اعلام کردن که ما برگزیده شدیم تا دین جدیدی رو از آسمان به مردم روی زمین معرفی کنیم. در این بیمارا حرفاشون مثل یه نوار ضبط شده بود، یا مثل یه ربات که فقط یه تعداد کلمه و جمله رو میتونه تکرار کنه. وقتی حرفاشون تموم میشد برمیگشتن از اول اونا رو تکرار میکردن. موردهای خطرناکتر دیگه ای هم بود. یه آدمی که تا قبل از این بیماری یه انسان مهربون و خونگرم شناخته میشد، با خشونت عجیب و غریب به هم اتاقیاش حمله میکنه و همه رو از دم تیغ میگذرونه. خلاصه که کاری از علم پزشکی اون سالها بر نمی اومد. با این وجود دانشمندا حدس میزدن که این ویروس در طی یک جهش یافتگی از سد دفاعی بدن عبور میکنه و نواحی در مغز رو هدف قرار میده. در 1920 بیش از 5 میلیون نفر درگیر این ویروس شده بودن. این بیماری به اوج خودش رسیده بود، تا اینکه زمزمه‌هایی از عوامل احتمالی دیگه هم از این بیماری به گوش همه رسید. بعضی‌ها میگفتن این بیماری با آنفولانزای اسپانیایی در ارتباطه. بعضی دیگه معتقد بودن رد پای این بیماری رو باید در بمب‌های میکروبی و شیمیایی جبهه‌های جنگ پیدا کنیم. برخی از دانشمندای نظر غیر معمول داشتن. اونا معتقد بودن التهاب مغزی خواب‌آور منشأ زمینی نداره. اونا میگفتن شاید یک شهاب سنگ چند میلیارد ساله، شاید یه تیکه سنگ یا سیاره که از یک دنیای دیگه از اعماق آسمون این بلا رو با خودش آورده و همه ما رو آلوده کرده. کلیسا و دین باورا که عالی بودن. اونا معتقد بودن اینا اصلا بیمار نیستن، یه سری آدم فاسد اخلاقی هن، منحتن، منحرفن، به خاطر همین خدا داره مجازاتشون میکنه. ما باید ازشون دوری کنیم چون اونا نفرین شدن و اگه باهاشون در ارتباط باشیم یا سعی کنیم تو کار خدا دخالت کنیم اونا رو درمان کنیم، خودمونم به این نفرین مبتلا میشدیم. بله، اوضاع خیلی وحشتناک شده بود. هیچ کس هیچ جوابی نداشت، درمانی وجود نداشت. حتی چند تا از پزشکای نخبه و جسور اون دوران راههای عجیب و غریبی ابداع کردن تا شاید بتونن جون آدم‌ها رو نجات بدن، ولی این راه‌ها در ازای نجات دادن یک نفر 100 نفر رو می‌کشت. کم کم دنیا داشت وارد یک مرحله جدیدی از این بیماری می‌شد که به یک باره با همون حالت مرموز و ناخودآگاه و عجیبی که اومده بود با همون حالت هم از بین رفت. کم کم
مبتلایان به این بیماری تعدادشون اومد پایین، انقدر که دیگه هیچ کیس جدیدی اضافه نشد. یه سری از آدما حالشون خوب شد، برگشتن خونه هاشون. یه سری دیگه با یه سری اثرات از بیمارستان مرخص شدن. یه عده‌ام تا موقعی که زنده بودن توی بیمارستان ها بستری بودن، به این امید که شاید علم پزشکی فردا، پس فردا، ماه دیگه، سال دیگه دارویی پیدا کنه تا اونها هم بتونن به زندگی برگردن. جالبه بدونید اولین دارویی که تاثیرگذار بود روی این بیماری 50 سال بعد کشف شد. البته درمان قطعی نبود، صرفاً نقش یک مسکن رو داشت و به محض اینکه اثر دارو تموم میشد بیماری دوباره عود میکرد. به نظر شما عامل این بیماری چی بوده؟ بمب‌های میکروبی بوده؟ ویروسی بوده که دولت‌های درگیر جنگ اون رو اختراع کردن و عمدن مورد استفاده قرار دادن؟ یا نه اساساً ما هرگز قرار نیست بفهمیم که منشأ این بیماری شاید از آسمون ها اومده یا حتی شاید از زیر زمین، از یک معدن قدیمی در عمق چند کیلومتری. شما چی فکر میکنید؟ خلاصه دانشمندا به یه سری جمع‌بندی رسیدن که به شکل عمومی اونو اعلام کردن. اونها معتقد بودن تکامل طبیعی ویروس با پاسخ ایمنی بدن ما، پیشرفت بهداشت عمومی، آنتیبیوتیک ها و داروها، کاهش عوامل استرس‌زا یا محرک‌های محیطی، پایان جنگ، توقف استفاده از بمب‌های میکروبی شیمیایی و البته مقاومت ژنتیکی برخی از مردم عامل از بین رفتن این بیماریه. اما هرچی بود بیماری خواب هنوز که هنوزه یک چالش بزرگ برای جامعه پزشکیه. هنوز که هنوزه محققین زیادی در سرتاسر دنیا دارن روی این بیماری کار میکنن. خیلی ها تمام عمرشون رو صرف مطالعه و درمان این بیماری کردن، اما هنوز موفق نشدن که منشأ این بیماری، عامل بیماریزا یا خیلی چیزهای دیگر رو پیدا کنن. بیماری خواب‌آلود هنوز هم یک معمای بزرگه. این بیماری دستمایه فیلم‌های مستند، فیلم‌های سینمایی و کتاب‌های داستان زیادی قرار گرفته که من در توضیح این ویدیو در کپشن اسم این فیلم و کتاب‌ها رو براتون می‌نویسم. اگر از تماشای این ویدیو لذت بردید لطفاً ما رو سابسکرایب کنید، این ویدیو رو هم لایک بزنید و نظرتون رو درباره این ویدیو برامون بنویسید. ممنون که این ویدیو رو تماشا کردید.